گروه هنری و نمایشی زادسرو تقدیم می‌کند. تاریکی، سرما و شب و نتابیدن آفتاب وحشت به جانشان انداخت. همگی جمع شوید. شب سیاهی کرد و بیماری گرفت، دیده را طغیان بیداری گرفت. اما کلاغ و سگ جایش را به مهر نشان دادند و چنگابل سیاهش را روبروی ستاره ها گرفته بود. میدانستم از آغاز کانور و بازوی سهراب است. مهر رخشا نکوترین چهره است. بر آن تخت شاهیش بنشاندند بزرگان گوهر افشاندند. پهلوانی ها که مردانه بود و برد به دست شمشیر کمان کمان. روی رخشان بیامد دمان، چون آتش بجوشید رخشان زمان. به گیتی نبودش کسی دشمنم،